در این ویدیو یاد میگیرید که چطور با استفاده از موبایل عکس‌ها و ویدیوهای با کیفیت تهیه کنید. این روزها خبرنگاران بسیاری از مؤسسات خبری دنیا مثل BBC، CNN و نیویورک تایمز برای تهیه اخبار از موبایل استفاده می‌کنند. موبایل‌های جدید با کیفیت بسیار خوب تصویربرداری می‌کنند و می‌توانید محتوای ضبط شده را روی موبایل تدوین و منتشر کنید. بگذارید اول از همه کمی درباره اصول تصویربرداری صحبت کنیم. یک تصویر خوب باید نور متعادلی داشته باشد، نه زیاد تیره باشد و نه زیاد روشن. برای نورپردازی در دوربین‌های عکاسی باید 3 چیز دست به دست هم بدهند. دیافراگم میزان باز بودن دریچه لنز دوربین را نشان می‌دهد. سرعت شاتر مدت زمانی را تنظیم می‌کند که نور به سنسور دوربین موبایل می‌تابد. ISO یا ایزو میزان حساسیت دوربین را مشخص می‌کند. در موبایل نیازی نیست که این تنظیمات را جداگانه انجام دهید. مثلا در آیفون می‌توانید به راحتی وضوح و تعادل نوردهی را با استفاده از اکسپوژر سلایدر تنظیم کنید. در تلفن‌های اندروید با نگه داشتن سوژه روی صفحه تلفن و به چپ و راست کشیدن علامت آفتاب این کار را انجام دهید. روی صفحه تلفن سوژه مورد نظرتان را لمس کنید. یک مربع دور سوژه‌تان قرار می‌گیرد. بعد با انگشتتان چند ثانیه سوژه را لمس کنید تا عبارت AF لاک ظاهر شود. وقتی این عبارت ظاهر می‌شود، وضوح و میزان نور روی سوژه قفل می‌شود. برای تنظیم نور همچنین می‌توانید از گزینه اکسپوژر کامپنسیشن استفاده کنید. نوار پایین صفحه را بیرون بکشید، روی آیکونی را که یک منفی و به اضافه دارد لمس کنید، بعد نور را به میزان دلخواه کم و زیاد کنید. با این کار هم سرعت شاتر را تنظیم کرده اید و هم حساسیت را. در تلفن‌های اندروید در بخش تنظیمات دوربین می توانید نور را تنظیم کنید. در آیفون برای تنظیم تعادل نور سفید می توانید روی آیکونی که 3 دایره توی هم دارد کلیک کنید و میزان حرارت تصویر یعنی سردی یا گرمی آن را تنظیم کنید. در تلفن‌های اندروید در بخش تنظیمات می توانید وایت بالانس را انتخاب کنید. این روزها بیشتر تلفن‌های همراه با کیفیت HD تصویربرداری می کنند. این کیفیت برای پخش در تلویزیون مناسب است. برای اینکه بتوانید به شکل حرفه‌ای از موبایل خود در کار خبری استفاده کنید، خوب است که چند وسیله کمکی هم داشته باشید. برای انجام مصاحبه و 3 پایه احتیاج دارید. برای ضبط پیست کامera یا گزارش رو به دوربین به یک موبایل استیک نیاز دارید. با کمک موبایل استیک می توانید کمی از تلفنتان فاصله بگیرید و صحبت کنید. تلفن‌های همراه همگی میکروفون دارند، اما کیفیتشان تعریفی ندارد. به ویژه اگر سوژه کمی از تلفن همراه دور باشد یا اگر اطرافتان باد بیاید. بهتر از همه این است که از یک میکروفون کمکی استفاده کنید. میکروفون‌های دستی حسابی به کارتان می‌آیند. هم می‌توانید با آنها مصاحبه کنید، هم در صحنه صدا برداری کنید و هم در استودیوی شخصیتان صدا ضبط کنید. بهتر است یک بادگیر سر آنها وصل کنید تا وقتی در هوای آزاد صدا برداری می‌کنید کیفیت صدا خراب نشود. میکروفون‌های لاویر یا یقه‌ای بیشتر به کار مصاحبه می‌آیند. همچنین می‌توانید آنها را به یقه خودتان یا به یقه مصاحبه شونده وصل کنید یا با فاصله از موبایلتان حرکت کنید. مثلا صحنه‌ای از یک تظاهرات را برای مخاطبان خود توضیح دهید. میکروفون‌های وایرلس هم بدون سیستم هستند و صدا را به صورت وایرلس به گیرنده‌ای که به موبایلتان نصب می‌کنید ارسال می‌کنند. میکروفون‌های شاتگان صدای اطراف را ضبط نمی‌کنند و روی صدایی که از روبرو می‌آید متمرکز هستند. برای همین به کار مصاحبه و کارهای خبری می‌آیند. میکروفون‌های استودیو دو نوعند: داینامیک و کاندنسر. میکروفون‌های داینامیک به کار ضبط پادکست یا صداگذاری و خواندن متن گزارش‌های تصویری می‌آیند. گزارش‌های خبری اغلب از 3 دقیقه بیشتر نمی‌شوند. برای همین در موبایل خود هم می‌توانید به راحتی این گزارش‌ها را سرهم و تدوین کنید. برنامه‌های مختلفی برای تدوین فیلم‌ها روی موبایل وجود دارد. معروف‌ترین آنها را روی صفحه می‌بینید. امیدواریم این ویدیو به شما کمک کرده باشد تا بتوانید تصویرهای با کیفیت، خوب و به یاد ماندنی بگیرید. موفق باشید.